چند ماه دیگه درصد قابل توجهی از این مردم ایران دیگه نمیتونن گوشت بخورن. دوستان گوشت، دقیق قیمت‌های واقعی رو دارم میگم خدمتتون، فروردین بود آقای دکتر 250,000 تومان گوشت گوساله پروار شده 500-600 کیلو، الان شده 310,000 تومان. و اگر به همین صورت پیش بره کار که دامدار و مرغدار نتونه خوراک دامشو بنه زنده آقای دکتر، نه زنده آقای دکتر، این هفته دام پروار شده 500-600 کیلویی 310,000 تومان آقای دکتر، یعنی 24% افزایش قیمت. بابا مردم کجا بیارن اینا رو پرداخت بکنن 24%؟ و این پول دام زنده است. یعنی وقتی که به دست شما میرسه، وقتی که لاشه نصف میشه وزن، وقتی که سرش بریده میشه قیمت میشه 2 برابر. به خاطر اینکه استخون و فلان هم میذارن که 20% هم اونجا، یعنی میشه نمیدونم 800-900 هزار تومان کیلویی آقای دکتر. دهک های بالا نیاز کالریشون تامین داره میشه، اما دهک های پایین بیچاره ها دیگه نمیتونه شیر کیلویی 45,000 تومان خامش رو بخره صبح بذاره جلو زن و بچهش. قیمت ماست میشه 2 برابر قیمت این شیر میشه، یعنی کیلو 90,000 تومان. یعنی دیگه نون و ماست هم این مردم درصد قابل توجهی از اونها در 2-3 ماه آینده نون و ماست هم دیگه نمیتونن بخورن.